خا با جيم تا تا حا تا يا جيم با صاد حا با خا تا با جيم تا با ها يا ها تا ها يا ها با ها ألف با ها ميم تا ها دال ذال را جا جيم دال خا ذال جيم را خا زا يا را تا زا ميم دال كاف ذال فا را ميم زا سين شين صاد ضاد ظا